سلام، وقت بخیر. سروش حسینی هستم، رکورددار روبیک ایرانی و همچنین مدرس رسمی کمیته روبیک ایران. تو این ویدیو قراره دوباره حل مثال بریم، چیزایی که قبلا توی روبیک 3 درسی یاد گرفتیم و با هم مرور کنیم، البته به روش حرفه‌ای، و همینطور ببینیم اگه چیزی هست بهش اضافه کنیم، ایرادی هست رفع بشه و بریم تو کارش دیگه. خب اینجا مثل سری قبلی ما یه سری اسکرامبل داریم که یعنی اسکرامبل اوله شما میتونی انجام بدی. کم کم احساس می‌کنم روبیک هم آخراشه، چون خیلی شل شده و مثلا مثل روز اول نیست. خب چیزی که ما توی به علاوه این اسکرامبل داریم یه مقدار اذیت کننده است. خب ما میتونیم روی کار اینجا دست بگیریم، یعنی سبز جلو باشه سفید پایین، همونطور که میبینید، و به این صورت کار کنیم. یه دونه دی U2 انجام بدیم، بعد R F L2 دی ال، همونطور که میبینید همشون حل میشن. و نکتهش اینه که دوتا مهره اول F2 L مون هم مشخص میشه، آبی و قرمز به صورت مخالف موازی، میاریمشون سر جاشون. فقط این نکته میگیم میاریمشون سر جاشون یعنی گوشه باید بیاد سر جاش، پس میاد بین آبی و قرمز و همینجا پشت سر حلش میکنیم. خب دوتا مهره بعدی که داریم این دوتا هستن. یه نکته ببینید، شما باید این قدرت تصور رو داشته باشید که بتونید تشخیص بدید این الان اگه سر جای خودش میمود دست راست میافتاد یا دست چپ. خب بیایم با هم اون قاعده‌شو الان بررسی کنیم. رنگ سبز و قرمز جاش اینجاست. خب سبزم که اینجاست، پس ما سبز و قرمز اگه جلو بگیریم فکر کنیم الان صورتمون اینجاست. سبز تو کدوم دست میفته؟ دست راست. پس الان دست راسته، جاش درسته. اینجا هم که خالیه، میتونیم همینجا انجام بدیم R U2 R prime. حالا چرا R U2؟ خب سفید بالا دیگه، اونایی که آموزش رو ندیدن حتما ببینن که بتونن این حل مثالا استفاده کنن. خب ما می‌خوایم اینو جا بندازیم سر جاش و بدون دوران این کارو انجام بدیم. میتونیم اینجا دست چپ یه کمک ریز بگیریم. L سبز و قرمز مال اینجاست، U2 L prime. خب میریم سراغ دوتا مهره بعدیمون. اینجا من میخوام آبی نارنجی اول حل کنم و مهره آخرم پس میشه سبز و نارنجی. یه دوران میتونم اینجا انجام بدم. همونطور که می‌بینید رنگ پایین این نارنجی. مهرهایی که این شکلی حل شدن ما با فرمول مبتدی حل می‌کنیم. فقط از کجا بفهمیم که این باید بیاد تو این دسته مهره یا این دست؟ خب رنگی که اینجا افتاده با رنگی که با این یکی میشه رو باید انتخاب کنیم. خب جمله بندی خوب نشد. الان رنگی که این پایین نارنجیه، پس باید بیاد کنار این نارنجیه، در واقع بیاد اینجا. حالا چون فرمول اولش یه دونه یو داره، ما از اول اینو میاریمش اینجا. R U prime R prime. یه بار دیگه مهره اینجاست، اینم اینجا. R U prime R prime. و حالا بریم سراغ ادامه حل. چون مهره جاش اینجاست، من میتونم اینو با این فرمول حل کنم. یعنی اگه مهرهش برای شما اینجا بود و جاش اینجا بود، U2 بزنید R prime U R. و میریم سراغ دو تا مهره آخر. اینجا معمولا میتونیم دوران بدیم. چرا؟ چون مهره آخرمون به این شکل در اومده و تنها جای خالیمون هم اینجا هستش. دوران بدیم که منطقی ترین کار همینه، نمیخواد خیلی توضیح بیشتری بدیم براش و حلش میکنیم. حالت که تو لایه بالا افتاد، همونطور که میبینید یه همچین شکلی داریم. ساعت 9 از دستای ساعت 9. خب اینجا ما تک داریم، دوتایی نیست. تو این حالت ما باید اینجا رو میکو دست بگیریم و فرمولی که داریم به این صورت R prime W R2 U R prime U R U2 R prime U M prime زرد حل میشه. حالا حالتی هم که برای محل آخرمون افتاده چیه اینجا؟ یه دونه بلوک این شکلی داریم. کلا شما اگه یه بلوک این مدلی دیدی که یه گوشه با دو تا لبه کناریش حل شده توی مرحله، اینو سریع بگیر کجا؟ تو دست چپ. حالا اینو باید بررسی کنی. این سه حالت کلا میتونه داشته باشه. یا اینکه یه جفت رنگ تو دست راسته، یا یه جفت رنگ پشت سر، یا اصلا هیچی نداریم، فقط همین بلوک است. خب الان ما جفت رنگ تو دست راست داریم. فرمولش به چه صورته؟ یه دونه حرکت x پرایم انجام میدیم. بخش حرکت x رو بالا میشه x. یا خودمونی تر بگیم فارسی سفیدو بگیریم جلومون. حالا این رنگی که میفته بالا مشخص نیست، اینجا سبزه. سفیدو میگیریم جلو. R2 D2 R U R prime D2 R U prime R.
حالا حالت دیگه هم بررسی کنیم. اگه شما اینو پیدا کردید جفران پشت سر بود، فرمول به این صورته. باز سفید رو میگیری جلو، r prime u r prime d2 r u prime r prime d2 r2 و یه فرمولی هم که داریم این هستش که شما اینو پیدا کردی ولی دیگه هیچ جفرنگی نداری، میبینی هر دو طرف کویر برهوت. خب باز همینجا دست میگیریم و فرمولش اینه r prime u r prime u prime r d prime r prime d، یه سویچ دست r prime u d prime r2 u prime r2 d r2. اینا حلش. خب بریم اسکرامبل بعدی. خب این فرمول اسکرامبل بعدیمون. خب ببینیم اینجا چی داریم. خب توی این اسکرامبل ما میتونیم این حرکت رو داشته باشیم که واقعا پیچیده است. خب این گزینه‌ای که دارم میرم اصلا پیشنهاد من نیست، صرفا چون با سفید میریم و همین به ذهنم رسید که میتونیم براش انجام بدیم. ما اینجا یه مهره خوب داریم، یه مهره بد. ترتیب رنگ آبی و نارنجی درسته، سبز درست نیست، قرمز هم همینطور. ما اگه بخوایم مهره بد و با این مهره تبدیل به مهره خوب کنیم، یه دونه باید رو به این سمت حرکتش بدیم. علت چیه؟ علت اینه که بعد آبی توی این وجه بعد مهره قرمز جا بیفته. R U پرایم. خب آر رو که زدیم این مهره تبدیل بشه به یه مهره خوب که بتونه روی این تاثیر بذاره. یو پرایم هم که زدیم برای سر جا رفتن این قرمزه. اما نکتهش چیه؟ اینه که سبز هم اومد ترتیب رنگ خودش، نارنجی، سبز، اینجا میشه قرمز، اینجا میشه آب. خب اول اینو حل میکنیم. اول آبی، بعد قرمز، نارنجی و در آخر هم سبز. حالا که دی پرایم بزنیم کلاسمون کامل مرتب میشه. این است. حالا برای اولین پیر F12 ما میتونیم سبز و نارنجی رو بریم. یه نکته ریزی که هست، شما باید سعی کنی افتوالات رو کنار هم بچینی. یعنی چی؟ یعنی اینکه آقا اینجا رو چیدی بعد بیای یا این ورش یا این ورش، کنار اینو باید حل کنی. خیلی کم پیش میاد که شما بتونی یه حل خوب داشته باشی و افتوالات رو ضربدری چیده باشی، یعنی اول اینجا رو چیده باشی بعد اینجا رو. یه خورده بده. خب اینجا مجبوریم از دست چپ استفاده کنیم. میدونیم که قبلا گفتیم دست چپ استفاده کردن خیلی چیز جالبی نیست، ولی خب یاد گرفتنش هم ضرری نداره. جای این دوتا اینجاست و چون لبه مال این سمت ما گفتیم تو حالت سفید بالا اینو برعکس میاریم، یعنی رو به این ور، اینو بالا سر این قرار میدیم و تبدیل میشه به یه پی. جا انداختن این پشت سر به این شکله. خب حالا این حالت رو داریم، ما همیشه اینو دوران میدادیم که بیفته تو دست راست، ولی نکته‌ای که اینجا هست اینه که چون ما این مهره با دست چپ حل کردیم میتونیم پیوسته بدون سویچ کردن روبیک تو دستمون اینا با دست چپ بریم. به چه صورت؟ فرمولش از اینجا سفید بالا با هم مخالفم، با هم چسبیده سر جاشه. L پرایم U2 L U L پرایم U پرایم L. تو که ببینید دوتا هم حل میشه. دوتا مهره بعدی که داریم میتونن آبی قرمز باشن. اینجا رو ما خالی داریم، میتونیم به این صورت آبی قرمز رو بیاریم جلو دستمون. R پرایم حالت موافقه، R پرایم U2 R. چون مورد آخرمون اینجاست، یعنی سبز و قرمز، ما میتونیم یه دوران بدیم و اینو با دست چپ حل کنیم. حالا نکتهش اینه موقع دوران شما میتونی انگشتتو به اینجا گیر بدی که حرکت اول جا انداختن اینم برات انجام بشه. حالا دو تا آخر میشه حالت موافق. دیگه من نمیارمش جلوی دستم تا اینجا تشخیص حالت بدم. آقا سفید اینجاست، لبه اینجا هم که خالیه. اینو میارم این توی این موقعیت راست پشت، میفرستمش پایین و اینو میارم جایی که باید باشه و آر پرایم. همونطور که میبینید حل میشه. خب حالتی که اینجا داریم کلمه لور هستش که دوتایی داره. حواستون باشه این دوتایی تکی خیلی مهمه. الان اینجاشون دوتاییه، فرق میکنه فرمولش با تکیش. همون فرمول ماهی رو داریم. فکر میکنم این حالت رو قبلا بررسی کردیم، حالا یا توی حل مثالای اینستاگرام یا حل مثالای همینجا. RW U R prime U R U2 R prime W و به این حالت میرسیم.
حالا حالتی که تو لایه آخر برام افتاده حالتیه که مبتدی‌ها احتمالاً خیلی باش برخورد داشتن، همه گوشه‌ها حل شده ولی دیوار هیچی نداریم. این خودش دو تا حالت داره. حالت اولی که ما اینجا داریم اینه که دو تا مهره رو اگه ما جلوم بگیریم اینجوری زیگزاگی با هم جابجا میشن. این دو تا با هم، دو تا پشت سری هم با هم یه شکل زیگزاگی داره. تو این زیگزاگی‌ها یکیشون رو انتخاب می‌کنیم. مثلا ما نمیایم نارنجی سبز رو انتخاب کنیم، اصلا به دردمون نمی‌خوره. دو تا مهره که با هم جابجا میشن. اونی که راست تره، مثلا تو این دوتا این راست تره، اینو انتخاب می‌کنیم. تو این دوتا این راست تر رو می‌گیریم جلو و این فرمول می‌زنیم m2 u prime m2 u prime m prime u2 m2 u2 m prime تا که ببینید سال میشه. حالا اون یکی حالت که گفتیم شبیه اینه چیه؟ دیگه زیگزاگی نیست، مهرها روبروی هم جابجا میشن. می‌بینید آبی و سبز، قرمز و نارنجی، یه حالت به علاوه طور. فرمولش چیه؟ m2 u prime m2 u2 m2 u prime m2. خب بریم از عمل بعدی. خب این فرمول شما داشته باش. خب اینجا چی داریم؟ خب ما اینجا ترتیب رنگ آبی نارنجیمون درسته، قرمز رو رنگ خودشه ولی چون با این دوتا نمیخونه یه مقدار کارمون رو اذیت میکنه. پس ما میتونیم اول حلش کنیم. البته قبلش این آبی هم بررسی کنیم تا یادمون نرفته. آبی، سبز، نارنجی و قرمز. چون ترتیب رنگ این قرمز رو مخمونه، اینو باید حلش کنیم بفرستیم میشه جایی که ترتیب رنگمون به هم نریزه. خب چون نارنجی و سبز رو گفتیم درستن، پس با این دوتا حساب میکنیم. قرمز باید بیاد کجا؟ روبروی نارنجی. نارنجی قراره اینجا جا بیفته، قرمز میفته پشت سر. یه دونه r پرایم d میزنیم که قرمز بیاد پشت. حالا این ستای دیگه. خب من میتونم اینجا اول نارنجی رو حل کنم، بعد سبز رو، ببینیم چه اتفاقی میفته. اول نارنجی، بعد سبز. آبی تک میمونه، همشون حل شدن، این اضافه مونده اینجا. ما برش گردونیم. ولی اگه اول سبز رو حل کنیم، آبی میاد تو لایه جلو، درسته؟ حالا نارنجی رو که حل کنیم، آبی میچرخه میاد اینجا و دقیقاً بالا سر جایی که باید بره. پس این گزینه بهتر از گزینه قبلیه. خب الان به عنوان اولین پیری که بخوایم حل کنیم میتونیم این دوتا رو داشته باشیم. اینجا بریم تو بحث تکنیک‌های ریز. در حالت عادی ما این دوتا مهره رو که ببینیم خب یه دوران میدیم و اینجا میگیریم دست راست میگیم موافقم. ولی از اینجا که نگاه کنیم، شما یه لحظه سطح زرد و فاکتور بگیر. از این زاویه دوتا مهره رو نگاه کن. چی هم با هم؟ مخالف. ما قبلا گفتیم مخالفات راحت ترین مهره‌ان. چرا؟ چون با یه حرکت به هم میچسبن. یه تست کنیم. گفتیم این از این زاویه با این مخالف. با یه حرکت چسبید. حالا که با یه حرکت چسبید میتونیم اینجوری هولش بدیم بره یه جای دیگه. L2. حالا L2 چرا؟ چون یه لحظه ما اینو که برش گردونیم، اینو میاریم بالا، میاریم کنار، اینو در حالت میاریمش پایین. خب ما میدونیم جای این نارنجی سبز اینجاست، پس میتونیم L مون رو بکنیم L2 که سفید بیاد بالا، با این U2 سبز و نارنجی بره سر جاش. این هست. حالا بریم سراغ دو تا مهره بعدیمون. اینجا الان توی وضعیتی گیر کردیم که خیلی مهرهامون عجیب غریب در میاد. خب ما اگه بخوایم آبی نارنجی رو حل کنیم، چون جفت مهرها پایینه خیلی داستان داریم. آبی قرمز هم بخوایم حل کنیم یکیش پایینه، ولی خب آبی قرمز مهرامون رو به شکل ضربدری حل میکنه، چیز جالبی در نمیاد. پس میریم سراغ قول محل آخرمون. قول محل آخر؟ نه با محل دومی. چه سوتیاییه. خب ما این دوتا رو داریم. یه نکته جدید اینجا داریم. ما میتونیم به جای اینکه سفید بالا لبه رو بریم رنگ خودش و اینجوری حلش کنیم، بیاریم رنگ مخالفش، بیاریمش اینجا و به جایی که به بیرون حرکتش بدیم به سمت جایی که باید بره حرکتش بدیم. یه شرطی داره، اونم اینه که اینجا جلو دستمون خالی باشه. الان خالی هست، بله. رو به داخل حرکتش میدیم، میبینید میاد کنار سبز، گوشش اینجاست، میاریم بالا سرش، میبینید میچسبه به هم و حالا آر پریمو که بزنیم حل میشه. اینجا هم میخوام بدون دوران حرکت بزنم چون که دوتا مراخرم اینجاست. فعلا میخوام اون فرصت دورانه رو نگهش دارم. میخوام اینو اینجا جا بندازم با چه فرمولی؟ خیلی ساده. FW R پرایم FW پرایم. بعدش گردونیم. مهره مال کجاست؟ مال پشت سر سمت راست. FW R پرایم F پرایم W. خب دوتا مهره بعدی دیگه خیلی واضحن، این دوتا که مخالفن با هم. ما اگه به این سمت حرکتشون بدیم، نارنجی آبی میاد سر جاش و موازی میشن. با دست چپ میتونیم حل کنیم. اینجا باید سرعت عمل خیلی جالبی رو به خرج بدیم.
من اگه ال پرایم بزنم که دوتا موازیه به هم بچسبه، رنگی که از این قرمز میاد، از این قرمزابی میاد بالا، قرمزه با گوشش موافق در میاد. پس من اینجا باید موافقم رو حساب کرده باشم. اینو که جا میندازم سریع باید دوران بدم، چرا؟ چون تنها خونه خالیم اینجاست. دوران رو میدم و ببینید موافق اینجا هم که خالیه r پرایم u to r و گفتیم پشت سر اینا رو حل میکنیم. خب اوللی که اینجا برامون افتاد، ما اینا رو کامل تمام کردیم. اولی حالت تانک خودش دو مدل حالت داره. همونطور که می‌بینید بالا این شکلی حل شده. چرا بهش میگیم تانک؟ لوله تانک بدن تانک اون گذشت. توی تانک یه دو تا گوشه‌ای که داریم روبرومونن، یعنی اینجان، یا مثلا یکی اینور یکی اونور. من بهش میگم قهر و آشتی. الان حالت قهر می‌بینید. اگه آشتی باشه یه تقلب ریز کنیم. آشتی باشه این شکلیه، جفتشون جلو دستمون. یعنی خب برش گردونیم به همین حالت. اگه دو تا مورد با هم قهر بودن، دو تا قهر جلومون LW U R prime D R U prime R prime D prime. فرمول آخری هم که میفته فرمول جی پرمه. می‌بینید یه دیوار داریم، یک دیوار و یک شکل حل شده اینجا. مورای این ورمون یه همچین قیافه‌ای دارن، دو تا گوشه قراره با هم جابجاشن و دو تا لبه با هم. در حالت عادی اون فرمول جفت رنگ مبتدی که بزنیم حل میشه این مرحله، ولی حرفه‌ایش به این صورته. دیوار رو میگیریم دست چپ R U R prime F prime R U R prime U prime R prime F R2 U prime R prime. خب یه لحظه ما برگردیم سر اون حالتهای تانک. می‌بینیم اینجا یعنی حالت آشتیشه. اینا فرمولش رو یاد بگیریم همینجا. توی آشتی هم باز جلو میگیریم R2 D R prime U2 R D prime R prime U2 R prime. خب بریم از عمل بعدی. خب این الگوریتمشه. خب ببینیم که چقدر زردش راحته. باش میتونستیم با زرد بریم. خب برای به علاوه ما میتونیم یه حرکتی داشته باشیم. دو تا مهره بد داریم اینجا، دو تا مهره خوب، یکی قرمز دست راستمون، یکی هم سبز. میتونیم همینجا سنتر یا مرکز آبی جلومون بگیریم و با یه دونه یو پرایم این نارنجی بریم بالا سر آبی. رنگ اولی که میخوایم درست کنیم سبزه. من سبز رو با اف پرایم حل میکنم. حالا میریم سراغ بقیه مورا. مورامون همه مورای خوبی هن. قرمز و نارنجی جفتشون چی میگن، ترتیب رنگا درست سر جاشون. میمونه آبی و سبز. اینجا میرسیم تو اون بحثی که فکر میکنم تو ویدیو حروف گفتم که D2 با D2 پریم یا مثلا U2 با U2 پریم فرقی نداره، ولی توی انگشت گذاری و ساخت به علاوه فرق میکنه. الان من اگه بخوام این سبز رو با D2 حل کنم، از کجا رد شد؟ از اینجا. بعد رفت سر جاش. حالا اگه با D2 پریم برم اول میاد اینجا بعد میره سر جاش. خب فایده این چیه؟ من اگه با D شروع کنم آبی میاد اینجا، آبی دیگه نمیشه حلش کرد، مثلا دور میشه از جاش. ولی اگه با D پریم شروع کنم آبی یه لحظه از جاش رد میشه، میتونم R پریم بزنم بعد D دومو و همونطور که میبینید دو تا مورد آخرمون هم که سر جاشونن R2L علاوه تموم میشه. خب بریم برای اولین مهرمون. من اینجا مهره نارنجی سبز خیلی به دلم نشست. این دوتا رنگا مخالفه. مخالف هم که میدونیم گفتیم باید بیاد اینجا. حالا R U R پرایم به هم میچسبه. مهره بعدی که من مد نظرمه برای حل کردن نارنجی و آبیه. از همین رو یه دوران میخوام بدم، یه دوران ریز و L پرایم. ببینید سبز نارنجی اینجاست، آبی نارنجی هم مهره بعدی L پرایم U2 L. این دوتا میمونه. حالا چون من اینجا خالیه میتونم یه فرمول میگن من درآوردی انجام بدم. من میخوام این دوتا رو جدا کنم. اگه من اینجا خالی باشه میتونم این یه فرمول جدید براش بزنم. به هم چسبیدن سفید بالا اینورم موافقه. کجا افتاده؟ تو دست چپ پشت. کجا میخوام جاش بندازم؟ اینجا و اینجا خالیه. R
U R پرایم، همونطور که می‌بینید دوتا رو جدا کرد. یه بار برش گردونم ادامه دارش رو بریم. R U به جای R پرایم می‌کنیمش R2. حالا چون مخالفه این باید بیاد اینجا U پرایم و R، تموم دوتا موازی دارم. حالا من اینجا باید نگاه کنم ببینم دوتا مورد بعدیم کدومه. من میخوام اینجا آبی قرمز رو اول حل کنم. از همین روی دوران به این سمت میدم که موازی بیفته دست چپ. حالا نگاه کنید، من اگه L پرایم رو بزنم سفید بالا به من تحویل میده برای آبی قرمز. لبش هم که اینجاست. دیگه همه چی دیدیم دیگه. اینو حل کنیم. حالا یه دونه U میزنیم که بیاد سر جاش. R این بعد بیاد اینجا U2 R پرایم. حالا اینجا البته خیلی فرقی نداره، انجام بدیم فرمولمون رو. جاش بندازیم و دو تا آخر اینجوری برام میچسبه. فرمول اینو قبلا با هم کار کردیم. R U پرایم R پرایم U R U پرایم R پرایم U. خب قبل اینکه کامل جا بندازیم می‌بینیم که A بالا نقطه است. خب اینو با R پرایم F R F پرایم جا میندازیم و میرسیم به این شکل. این فرمولش خیلی ساده است. همونطور که می‌بینید یه دونه P انگلیسی داریم، یه خط کامل و یه نقطه. خیلی فرمول ساده‌ای داره. F U R U پرایم R پرایم F پرایم. تمام. خب من آخرم که تو مبتدی بلدیم. ولی خب حالا فرمول حرفه‌ای بخوایم براش بزنیم، این میخواد بره سمت چپ، دیوارم که پشت سره، این میخواد بره اینجا. R2 U R U R پرایم U پرایم R پرایم U پرایم R پرایم U R. حالا این نکته ای، اینو یه سری از پشت سر جا میندازم. مثلا شما اولو تمام کردی تو این زاویه روبیکو میبینی، میتونی این فرمول استفاده کنی. R پرایم U پرایم یه لحظه R پرایم U پرایم R پرایم U پرایم R پرایم U پرایم R پرایم U R U R2. این هم میشه جایگزین. خب اینم اسکرامل آخرمون باشه. خب اینجا این حرکت‌های عجیب غریب می‌خوایم بزنیم. همونطور که می‌بینید ما روی سفید دو تا مورد حل شده داریم. پس اینجا باید انتخاب کنیم که کدومش بهشون رنگ معیارمون. من اینجا ترجیح همینه که رنگی که انتخاب می‌کنم قرمز باشه. البته من یه چیزی دارم اشتباه بررسی می‌کنم، یک لحظه. خب ایراد در اومد. همون رنگ قرمزه، منتها ما می‌خوایم اینو از اینجا حلش کنیم. ببینید من اگه اینجا یه دونه حرکت دی پرایم انجام بدم، ترتیب رنگ قرمز و آبی از این ور درست میشه. حالا اگه آبی رو حل کنم، نارنجی میاد بالا، ترتیب رنگش با سبز از نظر تاثیرگذاری درست میشه. یه دونه دی پرایم، آر پرایم و اف. طور که می‌بینید پایین درست میشه. خب وضعیتی که تو لایه بالا دارم به این صورته که من این دوتا رو جلو دستم دارم. گفتیم فرمول خیلی ساده‌ای داره توی مپ اسکل اون ویدیویی که آموزشش دادیم. پس اول همین حل می‌کنیم چون جلو دستمونه. R U R پرایم U پرایم R U R پرایم U پرایم. حالا من اینجا باید انتخاب کنم آبی نارنجی رو برم یا قرمز و سبز. قرمز و سبز اگه این زاویه یه دوران بدم متوجه این حالت فرمولیش میشم. شما اگه این مهره رو دیدی که برعکسه، گوشت هم سفید بالاه، بعد بیاریش تو راست پشت و این فرمول رو بزنی R پرایم F R F پرایم، سریع ساخته میشه. حالا اینجا این نکته ریز، من اگه اینو اینجوری حل کنم R U پرایم R پرایم، این دو تا مورد می‌بینید بهم چسبیده. خب فرمولش سخته. من اگه اینو بزنم هیچ تأثیری روی این نمیذارم. میتونم یه حرکتی انجام بدم که یه مقدار مفید باشه. میتونم اینجوری اینو حل کنم. U ببینید دو تا الان جدا میشه. R U2 R پرایم. حالا یه دوران میریم برای سبز و نارنجی. خب این دو تا با هم مخالفه. ما همیشه یاد گرفتیم گوشه رو بیاریم جلو دستمون، بعد اینو اینجا بفرستیم پشت و اینو جاشو بریم سر. درسته، غلط نیست، حرفه‌ای نیست. حرفه‌ای تر یاد میگیرن که با لبه هم کار کنن، نه فقط لبه یا فقط گوشه، با جفتش. الان اینجا هست، جلو دستم که خالیه. مخالفم و باید موازی بشم. پس این گوشه باید بیاد اینجا و این ثابت بمونه. خب بخوایم اینو ثابتش کنیم، بعد اول اینجا رو چک کنیم که خالی هست. بله. البته اینجا میشد استفاده کرد، فرقی نداره. ما میگم اینجا رو استفاده کنیم. اینو میارم بالا، این ثابت موند. اینو گفتیم باید بیاریم اینجا. میارمش و R پرایم. تموم. دو تا موازی آماده داریم.
که حل میکنیم و بریم سراغ دوتای آخر که اینم باز فرمول داره. خب این برعکس اولل حالت قبلیه، یه ترتیب ریزی متفاوت، ولی اینم راحته. میبینید حالت تیه، اینجا تک نقطه است. توی استوری اینستا مثالش خورده که این فرق میکنه دو نقطه با تک نقطه. چند تک نقطه است همینجا دست میگیریم F R U R پریم U پریم F پریم و حالتی هم که آخر میفته یه قرینه همون جی پرم است که حالت قبلی بهمون خورد. خب این حالت بمونه اینجا، یه لحظه ما کاری با این نداریم. یه لحظه برگردیم روی این دو تا حالت تی. گفتیم یه دونه تک نقطه داریم مثل این که فرمولش هم گفتیم. یه سری وقتا هست به این شکله، دو تایی داره، فرمولش فرق میکنه R U R پرایم U پرایم R پرایم F R F پرایم. این است. حالا برگردیم سراغ اون حالت قرینه جی پرم که این هستش. شما دیوار رو میبینی و از این سمت حل شده و اون جابجایی دو تا گوش و دو تا لبه قرینه است توی دست چپ. چند تا فرمول متعدد برای حلش داریم. یکیش اینه که دیوار رو بگیریم جلومون و فرمولی که میزنیم به این صورته R پرایم U L پرایم U2 R U پرایم R پرایم U2 R L. یه بار چون تهش خراب شد این یتکر برم R پرایم U L پرایم U2 R U پرایم R پرایم U2 R L. اوکی. حالا یه دونه چی میگن جهت مخالف داره. خب یه سری وقتا حرفه‌ای‌ها میبینن که آقا روبیک تو این زاویه افتاده جلو دستشون و نمیخوان یوتیوب بزنن، حرکاتشون میخوان کم کنن، میان همون فرمول یه جهت دیگه اجرا میکنن. الان همون فرمول ما اگه بخوایم قرینه اجرا کنیم به این شکل میشه. دیوار رو میگیریم پشت سر L پرایم U R پرایم U2 L U پرایم L پرایم U2 L R و تمام. خب اینم بود حل مثال این جلسه‌مون. امیدوارم که مفید باشه. خیلی نکات جالبی توش گفتیم، نکاتیه که اون موقع خودم روبیکو یاد گرفتم یادمه مدرسی نبود که اینقدر با حوصله اینا رو درس بده، حتی خیلی بلد نبودن اینا رو. ولی خب تو حل رکورددارای خارجی کالین برونز و متسواک و امثال هم میشستیم اینا رو یاد میگرفتیم و به نظرم ارزششون داره که شما یه سری حلا رو چند بار ببینی یا مثلا یادداشت کنی که بگی آقا فلان حالت تو فلان ویدیو حسینی ایجاد شده و مثلا داری حل میکنی و برات میفته، به جای اینکه تنبلی کنی یه لحظه بیا ویدیو رو یه بار دیگه ببین. با همین یکی دو بار تکرار این شکلی شما خیلی حالت‌ها رو یاد میگیری و تبدیل میشی به یه عجوبه و رکورددار بعدی ایران. خب مرسی میشم که حمایت کنید، خیلی خوشحالم میکنید و همین دیگه. خداحافظ.